دوستان سلام، یه عالم خرید کردم از وبسایت لازادا. وبسایت واقعا اعتیادآور. اینجا تحویل گرفتم، الان میخوام برم خونه بازش کنم که با هم ببینیم چیه. قبل دیدن ویدیو سابسکرایب یادتون نره، لایک کنید، سابسکرایب کنید، بریم با هم وسیله ها رو ببینیم. خب دوستان، یه سری سفارش انجام دادم قبل اینکه برسم اینجا از لازادا. یه برنامه‌ایه که این سفارش بدی، کلی سفارشم آورده. مالونا میگه این همه چی سفارش دادی. میخوام دونه دونه باز کنم که شما ببینید چیه. اولینه بدون وقت تلف کردن، اینو میدونم چیه از قبل، چون شکل جعبش معلومه. شما حد بزنید قبل اینکه ببینید. 1 2 3 چیه؟ آفرین، اگه درست گفتم. این چیزه از این سپایه‌های فیلمبرداری، از این سه دوربین همه. خیلی گود کوالیتی، ولی نه خیلی کیفیتش خوبه. Is it not plastic or art? Exactly, I expect even not like this. از اون چیزی که انتظار داشتم هم بهتره. You see how much you buy? قیمتاش اینو فکر کنم $30 خریدم. قیمتاش یادم نمیاد. $40 قیمت اون شد. آها، این خیلی چیز باحالیه. دوستانی که یوتیوبرن و عکسشو ببینید پهپاد دارن، این به کارشون میاد. این درونا مال من پروانه‌اش آزاده. مثلا اگه کنار حالا درختی یه جایی بری برخورد کنه میخوره زمین. قبلا شده یه بار درونم خورد زمین ولی خوشبختانه چیزی نشد. اینو میزنی به پروانه‌اش وصل میشه دیگه. اگه جایی برخورد کنه به پروانه‌اش واسه نمیرسه. این چیز خیلی خوبیه. روغن موتوره. روغن موتور پاسترول واسه موتور سنگیناست. 1050. اینو 4 لیتر، یعنی 4 تا از اینا. 2 تا دیگه اون توه. اینو سفارش دادم که الان میخوام برم موتورم از خونه دوستم بردارم. دوستانی که موتورمو ندیدن ویدیوها رو ببینن. ویدیو بعدی هم قطعا میبینید. Don't put this on our bed, okay? ها، اینم فیلتر روغنه. شانسی در اومد. اینم فیلتر روغنه. This is for motorcycle, not for car. No. It is big. This is big bike, not میگه شبیه مال ماشینه. میگم خب اینم موتور سنگینه دیگه، فرق نمی‌کنه دروش. شبیه همه. این یکی چیه؟ اینم آچارشه. که می‌خوای چیز روغن باز کنی، که آچاریناش سفارش دادم اینجا ندارم دیگه. اینم آچاره. You want repair by yourself, yes? خودم میخوام روغن عوض کنم. من یه ذره دوستان قبلا گفتم بابا چه کاریه، بده مثلا هر چیز روغن عوض می‌کنی بده تعمیرگاه، ولی من دوستان اصلا بیماری دارم به این کار. یعنی دوست دارم این چیزا رو خودم تعمیر کنم. آها، اینم چیز خوبیه. این کیس شارژر همین پهپادیه که گفتم. یعنی من کیس شارژرش نداشتم، با خود پهپاد شارژ می‌کردم. شما الان باتری 2 تا باتری دارم. باتری رو میذاری این تو، میزنی شارژ میشه دیگه. خیلی راحت و شیکه. حالا بعدا امتحانش میکنم. I'm seeing now 1 week I cannot see you. You're busy with your stuff, with your repair, yes? این یکی چیه؟ آها، اینم دمپایی من اومده. دمپایا. What? سلیپر. This need. جنس آشغالیه. جنسش خوبه، پلاستیکیه. اینا پاره نمیشه ولی یه ذره سنگینه. بذار بپوشم. خوبه، بد نیست. یه ذره جنسش خوب نیست. انتظارش از این سبوکا باشه، یه ذره سفته. ولی واسه یه مسافرت خوبه دیگه، چون که روسیه دارم. بچه‌ها نظرتون رو بگید، دمپایی خوب بود یا نه؟ اینا خوبیش اینه چیزی خوشت نیاد میتونی پس بفرستی. اون یکی ببینیم چیه. یه چند تا تیکه هم از چین سفارش دادم. حالا این 2 تا تیکه. این واسه چیزه، واسه باشکامه. از این بند لیفتاست. تو روسیه داشتم دیگه، به خاطر وزنش نیاوردم چون اضافه بار می‌خورد. می‌بندی هر روز زیر بغل لیفت می‌خوای بکشی، با این می‌کشی. مال باشگاه چیز خوبیه. یکی چیه؟ دیس کام فرام چین. یه سری چیزا رو از چین سفارش دادم ولی بیشتر چیزا رو از سوی خود روسیه. اینو ببینید، این عکسشو. این مال روباکیه. اینو شما می‌ذاری روی باک موتورت. روی باک موتور می‌ذاری، یه کیفی که جلو می‌ذاری. معلومه یه ذره باکم یه چند تا خط و خش افتاده از سریای قبل. اینو اینجوری می‌بندی، کیفتو می‌ذاری این رو، با اینا چفت میشه. خیلی چیز کیه. اینم خوبه. هیچیه. آها، اینم کیس میکروفونمه. بذار میکروفونم نشونتون بدم. کیس داره، شما نداره. Yes, with your camera. دوستان این میکروفونیه که استفاده میکنم. این قابشه که میکروفونا توشه به این صورت. این 2 تا میکروفونه، اینم که اون اتصال دهندش به گوشی حالا دوربینه. این جنسش یه جوری که اگه ضربه ببینه آسیب بخوره، یعنی آسیب می‌بینه ضربه وارد شه. این دیگه الان به این شکل قشنگ کاورش کرد، چیز خوبیه. This close strong. Yes, it's very good. You can put on your belt after, yes? Yes. Or something. اینو بذاریم اینجا ضربه نخوره. بعد دیگه این صدا Crazy home. آره خونه رو همه هنوز خونه رو هیچ کار نمی‌کنه. وسایلمون رو همه جا ول کردیم، همینجوری داریم اینا رو باز می‌کنیم.
آخه گفتم اول چکشون کنم اگه یه موقع کم و کسری چیزی باشه بتونم برگشت بدم، چون خوبیش اینه اینجا هرچی خوشت نیاد مرجوعیش می‌کنی. اینم کیس شارژره. یه دوربین دیگه هم اینستا بهش میگم، اینستا 360. برید دیسکام inside this, inside توی that. چیزمه. اونم 2 تا باتری اینجا میخوره، با این سیم شارژ میشه. اونم کیس نداشت، توی دوربین شارژ می‌کردن. اینم خیلی خوبه. بذارم اینجا یکی چیه. اینم دیوایس هایی که شما داری، حالا کسایی که مثل من شارژر اینا زیاد استفاده میکنن مشکل دارن به خاطر شارژ کردن. یه سریا مثلا شارژرها کلی هم اکثرا سیم میذارن، کاب میذارن. همین چند تا شارژر هم که دیده باشید روش کاب گذاشتن، ولی متاسفانه کلیگی شارژر نداره. این یه کلیگی شارژر 17 ولت گرفتن، 17 ولت. این دیگه نه خیلی قویه که آسیب بزنه به یه سری دستگاه، چون همه بالانس نیستن و به اندازه کافی یه چیز متوسط دیگه، نه خیلی قویه نه ضعیف، یعنی به بهترین حالت. و 3 تا از این چیز یو اس بی میخوره، یعنی 3 تا همزمان میتونی شارژ کنی. اینم چیز خوبیه. Guys, this not finished. It's too much more. خیلیه. دارم حوصله‌تون سر نره. مثلا نمیدونم. Mask? این شارژری که بهتون نشون دادم گفتم مال یک دوربین دیگه همه، دوربین 360 درجه. پاور روشه که آسیب نبینه. این میخوره روی دوربینش. اینم مال بدنه دوربینه. This is for Insta. اینا چیز دیگه آسیب نمیذاره به مسائلتون وارد شه، چون من همش این برنامه رو بحال میرم. این یکی چیه؟ اینم از این کشای موتوره دیگه. این کش موتوره. چند ساعت ما که چون می‌خوایم با موتور حالا ویدیو رو دنبال کرده باشید، پارسال میرفتیم، اینو میندازی رو چیز اینجوری میکشی دیگه قفل میشه و به این صورت باز میشه. مثل این کشای معمولی نیست، قشنگ حالا کلاه باشه یا چمدون کیف همه رو ساپورت میکنه. It's for back? It's for back, for helmet. اینم مال موتورمه، مال پشت موتور. یه چیزی داره که شما اگه جک بزنی میاد بالا، یعنی موتور سنگینا از این جک دستی ها میزنن که میخوان لاستیک تمیز کنن، میافته روی اینا دیگه. این سفارش دادم مال اونه. جالب بگم این خیلی به درد موتور سوارا میخوره. متاسفانه من اینو نداشتم. این هدستیه که شما وصل میکنی به کلاه ایمنی که میتونی حالا با چند نفر در ارتباط باشی، چون زمانی که کلاه میذاری سرت نمیتونی با نفر پشتی مثلا مارینا میتونه صدامون به هم نمیرسه و من اینو سفارش دادم. این به صورت بلوتوثی میخوره به کلات وصل میشه. شما میتونی موزیک گوش کنی با یه کیفیت خوب. این پدال روی کلات وصل میشه و با کیفیت خوب میتونی چیز کنی، موزیک گوش کنی یا مثلا صحبت کنی. دیگه نمیخواد داد بیدار کنی. قبلا داد میزنه مارینا مثلا فلان چیزو ببین. الان دیگه نمیخواد دیگه. Now we can speak. Yes, now we can. دیگه از این بعد مخ منو میتونه بخوره. Now you can eat my brain. Yes, now you cannot relax even when we with helmet go with motorcycle. یعنی واسه موتور سوار خیلی درشون میخوره. I will speak to you slowly, man, slowly, very fast. این چیه؟ این چیه؟ نمیدونم چیه. I don't اینم know. همون آچار است دیگه. اینو گفته بودم این میخوره سر این، از این برش میخوره که بتونم اون پیچ فیلتر رو یا پیچ روغن رو باز کنم. This all he buy us. Monster of Lazada. لازادا اسم این اپلیکیشن هست. لازادا رو من پولدار کردم. همیشه سفارش دارم ازش. بیکار میشم میرم تو این میچرخم، یه دفعه 400 $500 سفارش میدم. اینم کیف جیبی مونه بچا. من همیشه ببینید دوستان از این کیفا استفاده میکنم. این وسط پول میذارم. پول ایرانی اینجا خوب جا نمیشه. پول ایرانی بزرگه، ولی پول روسی یا پول تایلندی یا دلار قشنگ میره. حالا ما با پول ایرانی کاری نداریم دیگه. پولو میذارم اینجا کارتامو میذارم. همیشه دارم. الانم دارم. خراب شده بدون سفارش میدم. کیفیتش هم خوبه. اینو واسه مارینا خریدم. I don't know. Thank you, baby. Yes, I need اینو pink واسه color. مارینا My سفارش favorite. دادم. Where is your phone? It's over there. اینو واسه تلفن مارینا سفارش دادم. خیلی خوش. I can change. Yes. بذار عوض کنم. سرچ حال کنم. Thank you. آها پولاشو ببین. Hey. پولاشو اینجا بده. Yeah. گوشیش یه بود. پولاشو میذاره باشه گوشی. Yes, I need pink color. مبارک باشه. قشنگه. Beautiful. Yes. Don't like black. Mercy. اینم مال مارینا. این بزرگه رو باز کنم. این Yes. تو چشمه. البته این میدونم چیه. این ورش نوشته تایموتاژ، این ورش نوشته او. I understand what is it. این پروتئینه بچه‌ها. یه شیکر هم بهم چیز دادن، اشانتیون دادن.
الکی شیکر هم آوردم. I think this no her shaker I bring for myself from Russia. پروتئین با یه شیکر نو BSN. پروتئین 1 کیلو و 300. Which flour? شکلات میلک شیک شکلات بچه‌ها. چاپرمیوم پروتئین. دیگه آخرش این 3-4 تا دیگه اینجا مونده. اینا هم ببینیم چیه که حالا این سفارش‌ها تمام نشده. یه سری چیزا هم چند روز دیگه میرسه. آها اینم چیز خوبی. این واسه عینکمه. عینکم از پشت یه وقتی میبندم میفته. این میذارم رو عینکم. عینکی این میخوره رو عینک. اینجا بس میشه که حالا رو موتور میشینم. این ور اون ور میشینم این دیگه نمیفته. ذره بزرگتر از چیزی بود که انتظار داشتم. داشتم ذره لاغرتر بشه خیلی کاتو کلوفت. What you say, beef? چیه؟ اینم مال چیز دیگه. اینم مال موتور ولی جلوی موتوره. این کلیدی واسه لاستیک عقب بود، چرخ عقب، دو شاخه عقب این واسه چرخ جلوه. اینم باز واسه موتور فکر کنم. آره اینم چیزه. اینو میدونید همتون. این واسه آچار فیلتر. من چون نداشتم اینا رو میخرم که دیگه راحت باز کنم دیگه. ارزون هم هستن. مثلا همشون 3-4 دلاره. حالا مثلا بری جلوی مغازه چون من میگم عاشق این کارام خودم انجام بدم دیگه دوست ندارم برم به فلانی مثلا میگم آچار تو میدی. میخرم یه بارم استفاده کنم اگه مثلا جای نداشته باشم میذارمش جور. ولی آخه ارزون. اینم مال سری چیزه. این برند خوبیه اولانزی که از برندهای معروف کیفیت خیلی خوبیه. این یکی از دستای اولانزی که استفاده کنم خیلی خوبه. این سریشه اینجوری عوض میشه. این چند تا دارم. این اصلیشه. اینم اصلی شرکت خودشه. بس میشه اینجا میتونی گوشی رو همونجوری که فیلم میگیرم اینجا هم جای میکروفونشه. This is original one from same company. Because last one I broke. آره مارینا اینا رو دونه میشکنم دیگه. من سفارش میدم. Last one. و بسته آخر. ببینیم این آخریه چی توشه. اینم مال آیفون خودمه. یه دونه واسه خودم سفارش دادم. من همیشه مشکی میندازم رو گوشیم. این سری کرم رنگ خریدم تنوع بدم. Good color. Yes, I like. خواستم یه تنوع بدم ببینم به چه شکلی. حالا گوشیم دارم فیلم میگیرم باهاش بعدا میندازم ببینیم. خب اینم بود از خریدای ما. امیدوارم خوشتون اومده باشه از این ویدیو. خواستم بهتون نشون بدم به چه شکلی واسه سفارش میدیم میاد. هر کدوم اینا رو اگه خوشتون نیاد میتونید مرجوعی کنید. حتی این پروتئین رو مثلا من بازش کنم. طعمش خوشم نیاد یا چیز نباشه میتونم بفرستمش بگم مثلا من خوشم نیومد. میگیرن بدون دردسر. ما همچین امکاناتی متأسفانه تو ایران نداریم. اگر هم داشته باشیم شاید خیلی کم باشه. بعد طرف مثلا میگه باز کردی دیگه قبول نمیکنه. مثلا شاید اینجوری بسته بندیشو بخوای تحویل بدی قبول کنه. هر کدوم خوشت بیاد یا مثلا بشکنه چون گارانتی دارن. مثلا یه سری‌ها 2 هفته گارانتی دارن. یه سری چیزا 1 هفته گارانتی دارن. بستگی داره. مثلا چیزای الکتریکی مثلا مثل این شارژر و اینا یه ذره گارانتیشون بیشتره. 15 روز یا ماه نمیدونم چقدر. همشون برای گارانتی هم دارن این توه. بعد میتونی برگردونی برگردونیش کنی. خیلی مخلصم. تو ویدیو بعد میبینمتون. لایک سابسکرایب کنید. خداحافظ. Now the question. Can we take this everything with motorcycle with us or not? For see this, watch our next video.